ایران باستان رو تصور کنین، جایی که پادشاهان بزرگ روی تخت سلطنت می‌نشستند. اما واقعاً چه کسی فرمان روایی می‌کرد؟ آیا شاهان قدرتمند بودند یا سران خاندان‌ها و اشراف با نفوذشون سرنوشت امپراتوری رو رقم می‌زدند؟ این قسمت دوم از ویدیوی نقش خاندان‌های کهن در ایران باستانه. اگه قسمت اول رو ندیدید لینکش رو در دیسکریپشن یا توضیحات میذارم. پیشنهاد میکنم برگردید و اون قسمت رو هم ببینید. در این قسمت میخوایم نشون بدیم چطور رقابت‌های خانوادگی، حسادت‌ها و دسیسه‌های دربار از اشکانیان تا ساسانیان قدرت شاهنشاهی رو شکل داد و چطور همین بازی‌های پشت پرده در نهایت زمینه سقوط یک امپراتوری قدرتمند رو فراهم کرد. تا آخر با ما باشین تا ببینین چگونه خاندان‌ها میتونستن شاه رو به سلطنت برسونن یا برکنارش کنن و چگونه سیاست، خیانت و جنگ تاریخ ایران و سلسله‌های ایرانی رو تغییر داد. درود دوستان، من ارسلان هستم و منم بهاره. به کانال ریال هیستوری خوش اومدید. زندگی پارتیان مثل همه اقوام هند و ایرانی پیش از ورود به ایران در شرق دریای خزر مبتنی بر زندگی شبانی و نظام قبیله‌ای بود و مردم تحت رهبری سران قبایل روزگار می‌گذراندند. اما بعد از اینکه پارتیان وارد ایران شدند، کم کم زندگیشون با شرایط جدید، فرهنگ‌های قدیمی و سنت‌های تازه مخلوط شد. همین ترکیب باعث شد یک طبقه جدید از خاندان‌های حکومتگر در ایران شکل بگیره. طبق سنت قدیمی ایران همیشه 7 خاندان بزرگ مطرح بودند. حتی توی منابع مربوط به دوره اشکانی مثل نوشته‌های آریان گفته شده که اشک و تیرداد با کمک 5 نفر دیگه در مجموع 7 نفر ساتراپ سلوکی یعنی آندروگوراس رو کشتن. این داستان خیلی یادآور ماجرای معروف کشته شدن قیامات مغ به دست داریوش و 6 یار دیگشه. ولی توی کارنامه اردشیر بابکان از 260 کدخدا و ملوک الطوایف و در منبع دیگه از 72 شهر یاد میکنن. همین باعث میشه حدس بزنیم تعداد خاندانهای مهم و صاحب قدرت تو دوره اشکانی خیلی بیشتر از 7 بوده. با این حال بعضی خاندان‌ها مثل سورن و کارن همیشه جایگاه خیلی بالایی داشتند. مثلا خاندان سورن اونقدر نفوذ داشت که حق گذاشتن تاج روی سر شاه رو به صورت رسمی در اختیار داشت. قدرت این خاندان‌ها فقط تشریفاتی نبود. اونا عضو سنا یا شورای بزرگان و کاهنان پارتی بودند که شاه رو از میان خاندان اشکانی انتخاب می‌کردند و از لحاظ نظامی سوار نظام قدرتمندی داشتند که در جنگ‌ها بسیار مؤثر بود. همچنین اونا املاک وسیعی داشتند و در اقتصاد کشور تأثیرگذار بودند. عملاً بخش زیادی از مقام‌های اداری و قضایی هم دست همین خاندان‌ها بود. توی کتیبه‌ها بارها از این بزرگان با لقب خداوند یاد شده که نشون دهنده جایگاه خیلی بالاشون بوده. خود خاندان اشکانی هم در ابتدا با کمک همین قبایل و خاندان‌ها قدرت را به دست آورد و هر وقت تهدید خارجی پیش می اومد همین قبایل بازوی کمکی اصلی شاه بودند. اما مشکل از جایی شروع می شد که منافعشون به خطر می افتاد. همون موقع عملا می تونستن علیه شاه بشن و مشکل درست کنن. در تاریخ می بینیم که وقتی شاه خواسته های خاندان های بزرگ رو برآورده نمی کرد، اونا خیلی راحت علیهش می ایستادن و حتی شاه رو عزل می کردن. مثلا در سال 32 پیش از میلاد تیرداد با حمایت اشراف علیه فرهاد چهارم قیام کرد. فرهاد فقط با کمک سکاها تونست تیرداد رو شکست بده. تیرداد هم پسر کوچک فرهاد رو گروگان گرفت و به روم پناهنده شد. فرهاد تلاش کرد امپراتور روم را راضی کنه که تیرداد رو تحویل ایران بده. اما رومی‌ها فقط حاضر شدن پسرش رو پس بفرستن و خود تیرداد رو تحویل ندادن. یا در سال 4 میلادی اشراف و نجیب زادگان ایرانی فرهادک پادشاه جدید پارت رو از تخت برمی‌دارن. دلیلش هم این بود که اون ارمنستان رو به روم واگذار کرد و سنت‌های بومی رو نادیده گرفته بود. فرهادک به سوریه فرار میکنه و کمی بعد هم همونجا درگذشت. بعد از اون بزرگان شاهزاده‌ای به نام اورود سوم را به تخت رسوندن، ولی اون هم به بهانه تندخویی و سختگیری سر یک مهمونی کنار گذاشته میشه. بعدش اشراف و سران خاندان‌ها ونون رو که در روم گروگان بود به پادشاهی انتخاب میکنن
اما دوباره به بهانه اینکه تربیت رومی داشته علیه شورش میکنن و اردوان رو به جای اون علم میکنن. آخرش ونون شکست میخوره و فرار میکنه. از اون طرف هم وقتی شاه نگران نفوذ و محبوبیت یکی از این بزرگان میشد، تلاش میکرد اونو حذف کنه. مثلا بعد از جنگ هران که سورن پیروز شد و محبوبیتش بالا رفت، شاه دستور قتلش رو صادر کرد و این روند تقریبا تا پایان دوره اشکانی ادامه داشت. اگه نگاه دقیق تری داشته باشیم، این رقابت خاندان‌ها برای نشاندن شاهزاده‌ای همسو با منافع خودشون بود. این کشمکش‌ها هزینه‌های سنگینی برای کشور داشت. هم باعث سست شدن پایه‌های حکومت شد، هم قدرت شاه رو محدود کرد و در نهایت نظم دولت اشکانی رو به هم زد. حتی کار به جای رسید که رومیان مجبور شدن واسطه بشن تا یه جورایی این اختلافات داخلی رو کم کنن. همین شرایط زمینه‌ساز ظهور اردشیر بابکان شد، کسی که خودش از طبقه روحانیون و موبدان بود و تصمیم گرفت تمرکز قدرت رو در کشور بیشتر کنه و نظام ملوک الطوایفی و حاکمیت سران قبایل رو تحت کنترل در بیاره. اردشیر برای این کار از قدرت دین هم استفاده کرد و تونست نظر روحانیون زرتشتی از جمله طنسر، یکی از روحانیون بلند مرتبه اون دوره رو جلب کنه. این حمایت باعث شد پایه‌های سلسله ساسانی محکم بشه و ایده یه حکومت مرکزی و منسجم در ایران شکل بگیره. اما بعد از مرگ اردشیر و پسر شاپور اول، سران خاندان‌ها دوباره نیروی خودشون رو بازیابی کردند. با کمک روحانیون زرتشتی باز هم تونستن سلطنت رو تحت کنترل خودشون در بیارن و شاه رو به نوعی بازیچه قدرت خودشون کنن. طبری در داستانهاش درباره بهرام گور از 7 نفر از بزرگان و سران خاندانها یاد میکنه که همیشه همراه و پشتیبانش بودن. گفته شده که وقتی بهرام گور میخواست بره شکار تو جنگل‌های ارومیه، همین 7 نفر به همراه 300 تن از دلیرترین یارانش با او رفتن. بعد از بازگشت از جنگ با ترکان برای تشکر و سپاس از پیروزی 20,000 درهم بین خاندانها و مردم والانژاد تقسیم کرد. بعد هم با همین 7 نفر و 300 سوار نخبه از مسیر آذربایجان راهی خوارزم شد. عدد 7 توی این داستانها زیاد تکرار شده و احتمالاً اشاره‌ای به سنت ایرانی که در طول تاریخ ایران باستان همیشه از 7 خاندان مهم و حکومتگر یاد می شده. اما با توجه به حضور مداوم خاندانهای پیشین، تعداد این خاندانها خیلی بیشتر از 7 تا بوده، به خصوص که علاوه بر خاندانهای پارسی و مادی، خاندانهای بزرگ پارتی مثل سورن، کارن و مهران هم در این دوره فعال بودند. در واقع یک اتحادیه از خاندانهای ساسانی و پارتی شکل گرفته بود که قدرت زیادی داشتند. اگر محتوای این کانال رو پسندیدید و دوست داشتید و تا به حال کانال رو سابسکرایب نکردید، لطفاً کانال را سابسکرایب کنید. لایک و کامنت هم یادتون نره. اما وقتی در دوره هرمز چهارم همین اتحاد شکست و با شورش بهرام چوبین علیه شاهان ساسانی روبرو شد، کم کم زمینه‌های فروپاشی امپراتوری ساسانی هم فراهم شد. ساسانی‌ها برای کنترل این خاندان‌ها چند کار کردند. اول با ایجاد دین رسمی تلاش کردند از نفوذ و قدرت خاندان‌های بزرگ کم کنند. دوم، اونها رو در مقام‌های اداری و حکومتی به مناصب بالا نشوندن تا نفوذشون تو مناطق خودشون کمتر بشه و تحت نظر حکومت باشن. سوم، سیستم فئودالی اشکانی رو تبدیل به یک فئودالی دولتی کردن تا خاندان‌ها مجبور باشن به حکومت مرکزی وفادار بمونن. با این حال حتی با این تدابیر خاندان‌های بزرگ هنوز نفوذ زیادی داشتند و کاملا با شاه همسو نبودند. بعضی از این خاندان‌ها مثل قارن در نهاوند، سورن در سیستان، اسپهبدان در گرگان و مهران در ری و پارس حتی با محدود کردن قدرتشون هنوز جایگاهشون رو حفظ کرده بودند و همچنان تاثیرگذار بودند. داستان سلطنت ساسانی‌ها پر از رقابت‌ها و دسیسه‌های خانوادگی و اشرافی بود. یعنی تقریباً هر وقت شاه کمی ضعیف می‌شد یا محبوبیتش کم می‌شد، سران خاندان‌ها و نجیب زادگان
با روحانیون دست به دست هم میدادند و سلطنت را به نفع خودشون هدایت میکردند. از زمان مرگ شاهپور دوم تا سلطنت یزگرد اول این اشراف هر کسی که به نفع خودشون بود رو روی تخت می نشوندن و هر کسی که نمیخواستن رو برکنار و حتی میکشتن. بعد از پادشاهی هرمز دوم پسرش آذرنرسی به تخت نشست، اما وقتی موافقشان نبود او رو هم کنار گذاشتن. یکی از برادرانش رو کور کردن و برادر دیگش هم زندانی شد. حتی برای کنترل کامل کشور فرزند در رحم مادر یعنی شاهپور دوم رو به تخت نشوندن تا قدرت رو دست خودشون داشته باشند. هنگامی که شاهپور دوم بزرگ شد و قدرت لازم برای مهار این خاندانها رو داشت، اونا سکوت کردند. اما بعد از مرگش دوباره هر کسی که دوست داشتن رو به تخت می نشوندن. در این مدت اردشیر دوم خلق شد، شاهپور سوم به قتل رسید و وقتی یزگرد اول مقابل خواسته های خاندانها و روحانیون درباره مسیحیان ایستاد، او رو بزهکار خوندن و به طرز مرموزی کشته شد. بعد از این حتی تصمیم گرفتن از نسل یزگرد کسی روی تخت ننشینه، ولی وقتی بهرام گور رو موافق خواسته هاشون دیدن، بهش لقب قهرمانی افسانه‌ای دادن و بزرگش کردن. این رقابت‌ها ادامه داشت. مثلا بلاش که ابتدا روی تخت نشانده شده بود، سرنگون و کور شد. قباد هم که به سلطنت رسید، چون با خاندانها همراه نبود، دستگیر و زندانی شد. قباد سعی کرد سخرا، یکی از سران قدرتمند خاندان کارن که تقریباً نیم قرن کشور در کنترلش بود، را از سر راه برداره. مجبور شد برای حذفش از شاپور رازی از خاندان مهران کمک بگیره. قباد دید که نسل‌های قبل هم بارها با همین خاندان‌ها جنگیدن، اما نتونستن نفوذشون را کم کنن. پس تصمیم گرفت از قدرت مردم استفاده کنه. به خصوص بعد از قحطی طولانی و شکست ایرانیان از هفتالیان در دوره پیروز. این شد که به مزدک گروید، کسی که شعارش مقابله با سلطه مطلق اشراف و خاندان‌های بزرگ بود. این سیاست اولش موفق بود و تونست برای مدتی اشراف را سرگردان کنه و نفوذشون را محدود کنه. در سال 496 میلادی بازماندگان همین اشراف با همکاری روحانیون قباد رو دستگیر و زندانی کردند و برادرش جاماسپ رو به سلطنت نشوندن. قباد با کمک خواهرش از زندان فرار کرد و دوباره با همکاری مردم و برخی نیروها به تخت نشست و برای مدتی تونست بر اتحاد اشراف و روحانیون غلبه کنه. در نهایت برای رضایت اشراف سرنوشت خونبار مزدکیان رو به فرزندش انوشیروان سپرد. او پس از قلع و قمع مزدکیان محبوب ترین شاه ساسانی شد و لقب عادل گرفت. انوشیروان با تدبیر و سیاستش تونست غرور و کبر اشراف را کنترل کنه و اونا رو با خودش همراه نگه داره و اعضای همین خاندانها رو به مقامهای مهم منصوب کرد. مثلا 3 نفر از 8 اسپهبدی رو که در طول حکومتش مسئولیت داشتن از همین خاندانها مثل خاندان مهران انتخاب کرد. به این ترتیب خسرو انوشیروان سعی کرد یه تعادل ظریف بین قدرت شاه و نفوذ خاندانها برقرار کنه. اما وقتی فرزندش هرمز چهارم به جای همکاری مستقیم با خاندانها در افتاد، همه چیز به هم ریخت و اختلافات شدید شد. این بی‌تدبیری هرمز ضربه بزرگی به دولت ساسانی وارد کرد، چون این خاندانها که در تاریخ با نامهایی مثل بزرگان، نجیب زادگان و اشراف شناخته می شدند، پایه‌های اصلی حکومت ساسانی و حتی نظام شاهنشاهی ایران بودند. اردشیر بابکان بنیانگذار دولت ساسانی وقتی به تخت نشست یک هدف بزرگ داشت، اینکه همه فرمانروایان دوره اشکانی که روی بخش‌هایی از سرزمین ایران قدرت داشتند و بیشتر خودشون را شاه می‌دونستند، زیر یک پرچم جمع کنه و وحدت ملی و سیاسی ایران را برقرار کنه. ولی او این کار رو طوری انجام داد که همون خاندان‌های قدیمی هم جایگاه و احترامشون حفظ بشه. تنسر میگه که اردشیر دستور داد تا تفاوت‌های اجتماعی و درجات افراد مشخص بشه. از مرکب، لباس، خانه، باغ، حتی خدمتکارها و زنها گرفته همه چیز بر اساس جایگاه هر کس تنظیم شد. با این کار رهبران کهن ایرانی در مناطق مختلف کشور حس کردند که بخشی از این حکومت جدید هستند و با اردشیر همراه شدند. اما این اتحاد پایدار نموند. سیاست‌های هرمز چهارم باعث شد که دشمنی با همین خاندان‌ها و طرفدارانشون شدت بگیره
و این ضربه بزرگی به دولت ساسانی وارد کرد. نتیجه این شد که شورش بهرام چوبین از خاندان مهران اتفاق بیفته. بهرام چوبین که در جنگ با ترک‌ها با شجاعت و از ذکاوتش تونسته بود لشکر دشمن رو شکست بده و کشور رو نجات بده، انتظار پاداش داشت. اما هرمز چهارم به جای تشویق بهش حسادت کرده و تحقیرش میکنه. همین رفتار باعث شد که بهرام و سپاهیانش علیه شاه شورش کنند. شورش بهرام چوبین در تاریخ ساسانی نقطه عطفی بود. برای اولین بار مشروعیت حکومت ساسانی به خطر افتاد. سرداران و سران خاندانهای دیگر مثل وزهم و بندوی از دودمان بزرگ اسپهبدان به او پیوستند و تاج سلطنت را برای مدتی در دست گرفتند. در نهایت پادشاهان ساسانی در آخرین سالهای حکومتشون به نوعی بازیچه دست اسپهبدان و بزرگان شدند و این خاندانها بودند که تصمیم می‌گرفتند چه کسی روی تخت شاهی بشینه. در فاصله 4 سال تقریباً 10 نفر به تخت سلطنت نشستند و کنار رفتند. به خاطر همین اختلافات داخلی و رویگردانی سران خاندانها بود که اعراب تازه مسلمان فرصت یافتند به ایران حمله کنند و در زمانی کوتاه دولت ساسانی را شکست بدن. دولتی که کمی پیش از اون در برابر دشمنان قدرتمندی مثل هونها، یاتله و ترکان در شرق و حتی روم شرقی در غرب مقاومت کرده بودند و تا دروازه‌های قسطنطنیه پیش رفته بودند. تاریخ ایران باستان پر از رقابت خاندانها، دسیسه‌های درباریان و قدرت‌های پشت پرده بوده. شاهان بزرگ روی تخت می‌نشستند، اما بیشتر مواقع این خاندانها و اشراف بودند که سکان واقعی قدرت رو در دست داشتند. اونا میتونستن شاه رو به سلطنت برسونن یا برکنارش کنن و همین نفوذ بود که سرنوشت امپراتوری ها رو رقم میزد. اگه دوست دارین بیشتر از اسرار تاریخ ایران باستان بدونین، لطفاً ویدیو رو لایک و کانال رو سابسکرایب کنین و نظرتون رو تو کامنت ها برامون بنویسید. من و اما در این ویدیو مقاله نقش خاندان‌های کهن در فراز و فرود سلسله‌های ایرانی در دوره ایران باستان نوشته دکتر محمد تقی ایمانپور و نجم الدین گیلانی می باشد. بهروزگار و شادکام باشید.